شاخه هلو شکست. آخ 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 آخ، آدم دلش میشکنه. شاخه هلو به فنا رفت. من بقیه آتشی رو بخورم موندم دست کردم. مردونم یاد داره آب بدیم. دلم نمیاد همه رو من بخورم این خود اصلا آخه
بریم سراغ شاتوت. به به. جغرم زیاد داره. اوه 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 اوه. همیشه ریز میده. این از همه درشتره. اوی چه درشتیه. وای وای وای. اینو گنجشکا هنوز ندیدن ها، وگرنه به حسابش رسیده بودن. آخ چنده شو دیگه. اوکی. جون. اینم شاتوتای امسال. نمیشه که یه چند تا تو بخور دیگه. امساف نیست که همه تونم بخورم. بیا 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 بیا. اوکی بس. این تو درست مال تو بخوره امساف نیستم. آخه من وارد نمیشم. آخ یه دونه خورم میخورم. وای این یه دونه چقدر خوشمزه بود.
آخیش و باخیش. آره آروم بخوریم. این وقتی با خوبه ها آدم کیف میکنه. پشه‌ها خوردن منو. داری؟ علفان لعنتی. اینه مال ماما این هستا. برای ما سیاه زردانو نیاره خواهد. یه چند تا دونه بیار بردش بده به ماما. اینه مال ماما. چی آخه؟ همه رو خوردن که نه نمیخوام به درد نمیخوره اینا ویلش کن همه رو خوردن گاز زداش برای ما مونده تو هم برای خودت میخوای یه با شامپو بیا بردار سیب و زرداد میداد سیب نمیخوام بیا زرداد رو تا بردار منم که دست رو بردار هر روز میاد دیگه یه ذره برم میذارم مامان میخوام من خاطره